بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه های معجزه های نبوی در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر روایتی از روایت ابو هریره رضی الله عنه آغاز و شروع نمودیم. روایتی که ابو هریره رضی الله عنه و ارضاه در مورد یک شخصیتی سخن می‌فرمایند. میگوید که نزد رسول الله علیه الصلاة و السلام نشسته بودیم، شخصی وارد شد و این شخص خدمت رسول الله علیه الصلاة و السلام مشرف شدند و گفتند که یا رسول الله، من ازدواج کردم. روایت بدین شرح است که یقول ابو هریره رضی الله عنه جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اني تزوجت امرأة فقال هلا نظرت إليها فإن في أعين الأنصار شيئا. قال قد نظرت إليها. قال على كم تزوجتها؟ قال عليه الصلاة والسلام على كم تزوجتها؟ فذكر شيئا تا آخر روایت. تا این مطلب تا اینجاست که در نشست گذشته توضیحات لازمی داده شد. مختصرا عرض کنم بر این که ابو هریره رضی الله عنه راوی حدیث میفرمایند که نشسته بودیم در واقع تا اینکه شخصی وارد شد و به رسول الله علیه الصلاة و السلام چنین گفتند یا رسول الله، من ازدواج نمودند. و اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام به او فرمایش دادند و گفتند که آیا قبل از ازدواج به او نگاهی انداختی، یعنی همدیگر دیدید، با رضایت کامل ازدواج نمودید؟ اون شخص گفتند بله یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. و در واقع مراد و مقصود از فرمایش نبوی علیه الصلاة و السلام این است که و مراد پیامبر اساسا این است که یک پیغامی به پیروان خودش و یک در واقع راهنمایی و ارشاد لازمی داشته باشند برای پیروان خودش، برای امت خودش علیه الصلاة و السلام، که ای پیروان من، در مورد جانب ازدواج دقت کنید و چنان که کسی به خواستگاری رفت سعی کند، تلاش کند و یک امر مشروعی است و حتی مستحب است طبق روایت های زیادی بر این که این دو طرف، این دو شخص همدیگر را ببینند و پس از این که همدیگر را ببینند تصمیم بگیرند که با یکدیگر ازدواج کنند و یا اینکه از ازدواج با یکدیگر منصرف شوند. در این مورد مسائلی در نشست گذشته عنوان شد و در نهایت باز هم پیامبر علیه الصلاة و السلام به یک امر دیگری اشاره می‌فرمایند، بر اینکه در جانب صداق، در جانب مهریه، اینکه همیشه حد اقل رو انتخاب کنید. در جانب مهریه در واقع سعی کنید، تلاش کنید و حد اقل مهریه در نظر بگیرید. یعنی چنان که مهریه های گران قیمت و سخت و دشوار در مورد خودتان اعمال نکنید، خودتان را به مهریه سنگین ملزم نکنید. چرا که هر چقدر که این ازدواج با هزینه های کم صورت بگیرد، انجام بگیرد، راه بیفتد، خیر و برکتش بیشتر می باشد. و هر چقدر که ازدواج به لحاظ هزینه زیاد باشد، داماد زیر قرض و بدهکاری برود، مدیون شود، اینجاست که اون لذت و اون خوشبختی که باعث این زوجین از این ازدواج عایدشان شود، متاسفانه از این لذت ازدواج و از این خوشبختی محروم می شوند. چرا که الان همین داماد یک سری بدهکاری هایی بر او متراکم شده
هزینه سنگینی در واقع اعمال شده در این ازدواج، تا اینکه برای مدت طولانی همین در واقع داماد شروع کند به پس دادن و یا دادن بدهکاری هاش. و اینجاست که فرمایش نبوی علیه الصلاة و السلام بر این است که میفرمایند علی کم تزوجتها فذکر شیئا، در واقع چه مهریه‌ای و چه صداقی برای او در نظر گرفتی. اینجاست که اون شخص، اون صحابی چیزی ذکر نمودند، یعنی اینکه این مقدار در واقع مهریه در نظر گرفتیم. پیامبر در اینجا علیه الصلاة فرمایش دادن که انهم ینحتون الذهب والفضه من عرض الجبال، یعنی اینکه چرا این همه تکالیف و این هزینه، چرا این مهریه های سخت شما در نظر میگیرید؟ شما که در واقع طلا و نقره از کوه برداشت نمی کنید. که انهم ینحتون الذهب والفضه من عرض هذه الجبال، این در واقع کنایه از این است که در مورد مهر، در مورد صداق، در مورد مهریه زیاد بسته نشود. و در روایت صحیح ثابت شده است که هر چقدر که مهریه کمتر اون ازدواج مبارکتره. و اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام یک سری راهنمایی های لازم برای این شخص داشتند و همانطوری که در نشست گذشته عنوان شد، این راهنمایی و این ارشاد نبوی برای شاگرد خودش یک، هرچند که امر خاصی در اینجا و گفتگوی بین پیامبر علیه الصلاة والسلام و بین شاگرد خودش بوده است، اما این به عنوان یک حکم شرعی عام برای تمام امت صدق میکند. یعنی اینکه تمام امت مصطفی علیه الصلاة والسلام این قضیه بایستی چه رعایت کنند. در نهایت به اصل شاهد و قضیه میرسیم. ابو هریره رضی الله عنه میگوید که فأتاه فقال يا رسول الله أعيتني ناقتي أن تنبعث، قال عليه الصلاة والسلام. اینجاست که شخصی وارد شد و گفتند یا رسول الله، این حیوان من، این تنها حیوانی که در واقع از اون استفاده میبرم، سوار اون میشم، کالاهای خودم جا به جا میکنم توسط اون، یک وسیله نقلیه خودم همین حیوان است. توجه بفرمایید که اون فردی که در زمان رسول الله علیه الصلاة والسلام یک شتری داشته باشد، مالک یک شتری باشد، همانند شخصی که در عهد خودمان، در زمان خودمان، مالکیت آخرین سیستم از ماشین های مدل های مختلف. اینجاست که این شخص گفتند که یا رسول الله اعیتنی ناقتی ان تنبعث، قال فناوله رسول الله صلی الله علیه وسلم یده كالمعتمد عليه للقيام فأتاها فضربها برجله. زمانی که این شخص شکایت داشتند از همون حیوان خودش، شتر خودش، رسول الله علیه الصلاة والسلام با پای مبارکش به این حیوان زدند. فأتاها فضربها برجله، قال ابو هريره والذي نفسي بيده لقد رأيتها تسبق به القائد. این هم یکی دیگر از معجزاتی که برای رسول الله علیه الصلاة والسلام ثابت شده است. و شاهد ما از این روایت این است که ابو هریره رضی الله عنه، شاگرد ممتاز رسول الله علیه الصلاة والسلام، اون چیزی که با بینایی خودش مشاهده نموده،
در اون مجلس تشریف داشتند. تمام این ماجرا و این گفتگو بین اون شخص و بین سرور بشریت علیه السلام رد و بدل شده. الان ابو هریره رضی الله عنه تمام این ماجرا از اول تا آخر چه با بینایی خودش مشاهده می‌فرمایند و تمام این گفتگو در حافظه خودش ضبط و قید می‌کند و بعد با نهایت امانت علمی اون مشاهدات عینی خودش بازگو نمودند و همین مشاهده عینی خودش و با رعایت امانت علمی که داشتند بازگو کردند و امروز همین روایت در واقع در اختیار ماست و این روایت صحیحی می باشد که امام مسلم رحمت الله علیه اون را در صحیحش آوردند. می‌فرماید که این شخص خدمت رسول الله علیه السلام مشرف شد و گفت یا رسول الله این شتر من عاجز است، ناتوان است، خسته است و اینجاست که پیامبر علیه السلام با پای مبارکش به این شتر زدن و اینجاست که ابو هریره رضی الله میگوید که پس از این که پای مبارک رسول الله علیه السلام به جسد اون حیوان، به جسم اون حیوان لمس کردند، اینجاست که این شتر به یک شتر دیگری تبدیل شدند، به یک شتری در واقع پر انرژی و فعال مبدل شد و اینجاست که همین معجزه هم یکی از معجزات نبوی عنوان می شود ثابت شد. توجه بفرمایید که رسول الله علیه السلام با توجه به این که تمام اعضای مبارکش، تمام اعضای بدن رسول الله علیه السلام مبارک می باشند و چنان که دست مبارکش به دست یکی دیگر از شاگردانش داده شود، اینجاست که برکت برای اون طرف حاصل می شود و از این بابت در روایت های زیادی ثابت شده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم زمانی که وضو می گرفتند، شاگردان ممتازش، اون شاگردانی که نسبت به پیامبر علیه السلام وفادار بودند، اون شاگردانی که در واقع در خدمت پیامبر علیه السلام بودند، در رکاب پیامبر علیه السلام بودند، گوش به فرمان پیامبر علیه السلام بودند، همین شاگردان سعی می‌کردند، تلاش می‌کردند، با یکدیگر رقابت و سبقت داشتند که زمانی که پیامبر علیه السلام وضو می‌گرفتند، اینها اجازه نمی‌دادند حتی این قطره‌های آبی که از دست مبارک پیامبر علیه السلام ریخته میشد اجازه نمیدادند که به زمین بریزد، بلکه اونها همین قطرات اضافی و مازاد بر وضوی مبارکش اون را جمع میکردند در دستان خودشان و به جسم خود میمالیدند برای حصول برکت. و اینجاست که این اصحاب رضی الله عنهم، این شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام، با این ایمانی که داشتند به پیامبرشان ضرب المثل بودند. حتی دشمنان اسلام اون زمان، کفار، مشرکین، به این قضایا گواهی میدادند که اون چیزی که بین این شاگردان و بین این رهبر مشاهده می شود چیز عجیب و غریبی است. می گفتند هیچ رهبری در دنیا مشاهده نکردیم و به گوش ما نرسید که چنین محبتی و چنین وفاداری بین این رهبر و شاگردانش باشد. و اینجاست که همین صحابه کرام رضی الله عنهم جمیعا مورد تمجید و مدح و ثنای
الله ذوالجلال قرار میگیرند. همین صحابه کرام رضی الله عنهم جمیعا در نتیجه فداکاری هایی که نسبت به سرور خودشان داشتند مستحق این هدیه و مدال از جانب آفریدگار جهان شدند. بیهوده نیست که الله ذوالجلال از این شاگردان تعریف بفرمایند، تمجید بفرمایند، اعلام رضایت و خوشنودی داشته باشند. در نتیجه ایمان و تقوای بیش از حد اونها به سرور خودشان علیه الصلاة والسلام. و اینجاست که یکی از شاگردان ممتاز رسول الله علیه الصلاة والسلام، این شاگرد بزرگوار ابو هریره رضی الله عنه، ابو هریره که نام او عبدالرحمن بن صخر الدوسی از اهل یمن بودند، هرچند که در مدت بسیار کم 3 الی 4 سال در خدمت رسول الله علیه الصلاة والسلام بودند، اما یک اندوخته علمی هستند، یک سرمایه عظیمی از حدیث در قلب خود جا دادند و سپس همین اندوخته علمی و همین سرمایه عظیمی از احادیث برای نسل‌های بعدی بازگو فرمودند. و همانطوری که در نشست‌های گذشته ما شد، ابو هریره رضی الله عنه بیش از 5000 حدیث از جانب رسول الله صلی الله علیه وسلم روایت نمودند و به یک شخصی به عنوان یکی از مکثرین در حدیث لقب گرفتند. در اینجا گواهی میدهد، طبق مشاهدات عینی خودش گواهی میدهد که من این معجزه نبوی به چشم خودم دیدم. گواهی میدهد که من با بینایی خودم این گفتگوی بین پیامبر علیه الصلاة والسلام و بین این فرد با گوش خودم شنیدم و با بینایی خودم مشاهده نمودم، برای اینکه معجزه اتفاق افتاد. این حیوان بسیار خسته و عاجز و ناتوان به یک حیوانی مبدل شد پر انرژی، به یک حیوانی مبدل شد بسیار سریع و دونده و جنگنده. و این معجزه است که برای رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت شده است و این هم یکی از دیگر از معجزات نبوی می باشد. همین بحث معجزات نبوی صلی الله علیه وسلم به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.